درود مجدد دوستان. میپردازیم به ادامه مبحث مارکت استراکچر در قسمت سوم. در قسمت قبلی متوجه شدیم که قیمت با شکسته شدن آخرین سقفی که سر راه خودش هست و اون رو BOS میکنه، آخرین منشأ خودش رو برای ما تشکیل میده. در این قسمت میخوایم متوجه بشیم چه زمانی استراکچر صعودی ما تغییر ساختار میده و از حالت صعودی به حالت نزولی تبدیل میشه. بعد از اینکه قیمت سقف ما رو BOS کرد، گفتیم که ما یک خط افقی روی آخرین سقفمون تشکیل میدیم و رسمش میکنیم و منتظر میمونیم تا مجدد در ادامه روند سقفمون شکسته بشه. اما قیمت دیگه نمیتونه به روند صعودی خودش ادامه بده و آخرین منشأ و کف قوی که برای ما تشکیل داده رو میاد و با بسته شدن کندل زیر اون شکست میده و در اینجا حالت استراکچر صعودی ما تغییر ماهیت میده و به استراکچر نزولی تبدیل میشه و اینجا هستش که استراکچر صعودی ما به استراکچر نزولی تبدیل میشه و آخرین سقفی که ما انتظار شکست اون رو داشتیم برای ما منشأ و آخرین سقفی میشه که باعث شکست ساختار شده و این کف منشأ رو برای ما شکست میده و ما متوجه میشیم که استراکچر صعودی ما به استراکچر نزولی تغییر پیدا کرده و از این به بعد ما این انتظار از قیمت رو داریم که قیمت به ادامه روند خودش در استراکچر نزولی بپردازه و قیمت با اصلاحی که به بالا انجام میده بتونه در ادامه با شکسته شدن این کف برای ما منشأ جدیدی رو تشکیل بده و ساختارمون در استراکچر نزولی ادامه پیدا کنه. این یک تعریف کلی از استراکچر صعودی و تغییر ساختار قیمت به نزولی هستش. با ذکر چند مثال انواع ساختاری که میتونه برای ما شکست و ساختار نزولی رو تشکیل بده، شماتیک های اون رو رسم کنیم تا به صورت چشمی با اون آشنا بشیم و بتونیم آخرین سقفمون که منشأ حرکتیمون میشه رو بتونیم پیدا کنیم. قیمت میتونه یک اصلاحی رو به بالا انجام بده، مجدد به پایین حرکت کنه، در ادامه مجدد کف قبلی خودش رو بشکنه، ولی همچنان برای ما تا این کف شکسته نشه صرفاً شکست این کف ها اهمیتی نداره و ما منتظر شکست این کف میمونیم برای تشکیل منشأمون. قیمت مجدد در ساختار داخلی خودش میتونه این سقف رو بزنه و در ادامه با شکسته شدن این کف برای ما منشأی که تشکیل میشه بالاترین سقفی که قیمت از خودش بعد از این شکست به جای میگذاره رو ما میتونیم منشأ حرکت قیمت خودمون در نظر داشته باشیم. مثال بعدیمون به این صورت میتونه باشه که قیمت یک ساختار داخلی صعودی برای خودش پیدا کنه و به سمت بالا حرکت کنه و ما این رو فقط در نظر میگیریم که برای اصلاح قیمت برای این موج نزولی که باعث شکست ساختارمون شد در نظر بگیریم و قیمت رو برای اینکه فکر کنیم صعودی شده اصلاً مد نظر قرار نمیدیم و قیمت در ادامه با شکسته شدن این کف ها و شکست آخرین کفی که داشتیم بتونه بالاترین نقطه رو برای ما به ثبت رسونه و منشأ حرکتی ما به این سقف قیمتی انتقال پیدا بکنه. در این مثال قیمت میتونه بعد از اینکه به منشأ قبلی خودش نزدیک شده به بالای اون نفوذ کنه ولی نتونه قیمت بالای اون بسته بشه و صرفاً با شادو اون رو هانت کنه در واقع و نقدینگی های پشت این سطح رو برداره و چنانچه که
با کندل کلوز نکنه، این نفوذ رو ما به این بالا به منزله اینکه شادو هستش نفوذی داشته باشه و در ادامه قیمت باعث شکست این کف برای ما بشه و منشأ حرکت ما از این سقف به این سقف انتقال پیدا میکنه. زمانی که قیمت روند صعودی خودش رو بعد از اینکه آخرین کف قوی خودش رو میشکنه و قیمت ماهیت خودش رو از استراکچر صعودی به استراکچر نزولی تبدیل میکنه، ما این شکست رو چنج آف کاراکتر به معنی تغییر ماهیت قیمت میتونیم در نظر بگیریم و با اسم چوک اون رو نامگذاری کنیم. در این مثال تغییر ساختار قیمت از استراکچر صعودی به استراکچر نزولی رو بررسی میکنیم تا متوجه بشیم به چه صورت هستش. این آخرین سقفی بوده که برای ما تشکیل شده و قیمت با شکستن اون BOS کرده و این آخرین کف برای ما محسوب میشه و شکستن اون برای ما به منزله تغییر ساختار صعودیمون به نزولی هستش. بیایید توی این مثال بررسی کنیم ببینیم شرایط شکست رو آیا این کندل داره. ما گفتیم که برای شکست یک سطح باید کندل اول 3 پیپ زیر اون نفوذ داشته باشه. همطور که مشاهده میکنیم و اندازه بگیریم، قیمت با بدنه زیر اون کلوز کرده اما نتونسته 3 پیپ برای ما شکست رو بده و ما گفتیم در ادامه توسط کندل دوم اگر تونست بشکنه، اگر نتونست توسط کندل سوم و در نهایت کندل چهارم برای ما هستش که ما میتونیم اون رو مبنا قرار بدیم و به یک تایم بالاتر بریم و متوجه بشیم که آیا زیر اون کلوز کرده یا نکرده. یه تکنیک دیگه ای که میتونیم ازش استفاده کنیم این هستش که ببینیم بعد از آخرین سقفی که برای ما منشأ بوده آیا قیمت تونسته 3 پیپ زیر اون نفوذ کنه و برای ما بسته شده باشه که مشاهده میکنیم 4 پیپ قیمت زیر اون کلوز کرده و برای ما شکست محسوب میشه و ما اون رو به عنوان یک چوک میتونیم در نظر بگیریم و منشأ نزولی ما به این سقف انتقال پیدا میکنه و صرفاً این سقف‌هایی که برای ما تشکیل شدن برای تشکیل منشأ اهمیتی ندارن و در ادامه شکسته شدن این کف هست که برای ما مورد اهمیت هست. همونطور که گفتیم قیمت با شکست آخرین سقف خودش اون سطح رو BOS میکنه و مجدد قیمت در روند صعودی خودش ادامه پیدا میکنه. اما ما صرفا نمیتونیم هر سقفی رو به عنوان شکست و BOS در نظر بگیریم و صرفا اگر یه همچین اصلاحی رو به پایین انجام بشه و مجدد این سقف شکسته بشه، ما اینجا از مبنای مقیاس استفاده میکنیم و نیازمند این هستیم که ما اصلاح‌هایی که روی پایین در شکست سقف انجام شده رو بتونیم اندازه گیری بکنیم تا ببینیم آیا اون سقفی که برای ما شکسته شده از لحاظ مقیاس درست هستش یا اون مبنای کافی رو برای ما نداره. بعد از شکسته شدن این سقف منشأ حرکتی ما این کف در نظر گرفته میشه. اما حالا که این سقف شکسته شد چطور؟ آیا ما میتونیم منشأ خودمون رو به این کف انتقال بدیم؟ قطعا که اینطور نیستش و همونطور که گفتیم ما از مبنایی برای اندازه‌گیری مقیاس هامون باید استفاده کنیم که در ادامه بهتون توضیح میدم. برای تشخیص و سنجش مقیاس ها ما نیاز داریم که آخرین سقفی که شکسته شده و اصلاحی که روی پایین انجام داده رو از ابتدای سقفمون تا انتهای اصلاحی که انجام شده اون رو اندازه بگیریم و مقدار پیپی که به دست میاریم برای مثال در این مثال 6.55 هستش. این رو اندازه میگیریم و
در اصلاح بعدی که برای ما شکست سقف انجام شده، باید حداقل اصلاحی که انجام میشه به اندازه نصف آخرین اصلاحی هستش که قیمت برای ما تشکیل داده و در اینجا مشاهده میکنیم که قیمت در این اصلاحی که انجام داده حدوداً 2.74 پیپ برای ما اصلاح انجام داده شده و صرفاً این شکست برای ما BOS محسوب نمیشه و ما نمیتونیم این رو به عنوان یک منشأ این کف رو در نظر داشته باشیم و منشأ ما همچنان در این کف قوی باقی خواهد موندش. پس همونطور که گفتیم آخرین شکستی که در سقف ما انجام میشه، ما اندازه اون رو باید حداقل نصف یا بیشتر از آخرین اصلاحی که در شکست سقف قبلی بوده اندازه گیری کنیم تا بتونیم اون رو یک BOS در نظر داشته باشیم. حالا چطور؟ آیا با تشکیل این اصلاح و شکست این سقف ما میتونیم بگیم که برای ما این سقف BOS شده و شکست انجام داده شده؟ همینطور که در توضیح قبلیمون ارائه کردیم گفتیم که آخرین اصلاحی که انجام میشه با اصلاح ما قبل از خودش اندازه گیری میشه و در اینجا مشاهده میکنیم که به صورت چشمی هم این اصلاحی که انجام شده با این اصلاحی که در شکست این سقف بوده تقریبا برابر هستند و ما میتونیم اون رو یک BOS و شکست در نظر بگیریم و منشأ حرکتی ما از این کف قیمتی به این کف انتقال پیدا میکنه و برای ما این کف و منشأ اهمیت خواهد داشت و در ادامه اگر قیمت به سمت پایین حرکت خودش رو ادامه بده و باعث شکست این کف بشه به عنوان منشأ، ساختار قیمتی ما از استراکچر صعودی به استراکچر نزولی تبدیل شده و ما میتونیم اون رو تغییر ساختار در نظر داشته باشیم. برای مثال روی چارت اومدیم تا شکست رو از لحاظ مقیاس مورد بررسی قرار بدیم و ببینیم به چه صورت هستش. اگر این رو آخرین سقف خودمون در نظر بگیریم میبینیم که قیمت با شادو کردن داخل اون نتونسته بالاش بسته بشه، در کندل دوم هم همینطور، در کندل سوم همینطور و در کندل چهارم این سقف رو برای ما شکست داده و منشأ حرکتی قیمت ما اینجا محسوب میشه و در ادامه با تشکیل شدن این سقف و شکست اون مجدد یک BOS جدید داریم. اما حالا بیایم از لحاظ مقیاس اون رو اندازه گیری کنیم و ببینیم آیا این شکست میتونه برای ما یک BOS در نظر گرفته بشه. گفتیم که ما میایم آخرین اصلاحی که قبل از شکست آخرمون هست رو اصلاحش رو اندازه گیری میکنیم و مقدار و میزان پیپ اون رو به دست میاریم. 26.68 برای ما هستش در این اصلاح و در این اصلاح 11.96 هستش. همونطور که گفتیم در اصلاح آخرمون باید حداقل نصف یا بیشتر از نصف اصلاح موج قبلی خودش و شکست قبلی خودش باشه که در اینجا میبینیم که این مقیاس به لحاظ اینکه نصف باشه نیست و این شکست برای ما یک BOS محسوب نمیشه و ما اون رو به عنوان منشأ این کف رو نمیتونیم در نظر بگیریم و اصلاح قیمت به سمت پایین صرفاً استراکچر ما رو نزولی نمیکنه و ما اون رو میتونیم همچنان در ساختار و استراکچر صعودیمون ببینیم و همینطور که مشاهده میکنیم ببینید دوستان این آخرین منشأ و کف قوی ما هستش که در اینجا قیمت نتونسته زیر اون کلوز کنه و با ورود کردن به زیر اون و هاند کردن کف این منشأ حرکتی در ادامه به مسیر صعودی خودش پرداخته و صرفاً
ما در یک ساختار صعودی قرار داریم و مجدد باید منتظر بمونیم تا این سقف قیمتی برای ما شکسته بشه تا ما ساختار صعودی خودمون رو ادامه بدیم. و در ادامه میتونم بگم که برای اینکه ما کف خودمون رو برای شکست بعدی باید در نظر بگیریم، دیگه این منشأ رو نمیتونیم در نظر بگیریم و آپدیت میکنیم و کف خودمون رو این کف در نظر میگیریم. امیدوارم دوستان این ویدیوها رو به خوبی نگاه کنید با مثالایی که براتون میزنم و کاملا بتونید درک کنید مفهوم این موضوع رو و روی چارت تمرین کنید، بک تست بگیرید تا بهتر بتونید متوجه بشید تا در ادامه با مباحث پیچیده تری که با اون آشنا خواهیم شد بتونیم ارتباط قوی تری پیدا بکنیم.